شیخ بزرگوار شیخ صدوق رضوان الله علیه کتابی دارد به نام عیون اخبار رضا. در اون کتاب حدیثی آورده از ائمه معصومین علیهم السلام راجع به مقام حضرت معصومه سلام الله علیها و این حدیث از جمله احادیثی است که کاشفیت داره از مقام بزرگ حضرت. در اونجا می‌فرماید که فاطمه بنت موسی بن جعفر علیه السلام در قوم دفن شده و خدا به او مقام داده در شفاعت که روز قیامت میتواند همه شیعیان را مشمول شفاعت خود قرار دهد. ببینید این جمله از قول امام معصوم خیلی جمله بزرگی است که کسی اینقدر تقرب داشته باشد که خدا به او قدرتی بدهد که بتواند تمام از حضورتون که شیعیان رو شفاعت کند. حضرت فاطمه معصومه سلام الله علیها دارای هر دو مقام بوده، یعنی هم اهل زهد و عبادت و تقوا و عرفان بوده و هم عالمه و محدثه. در شب رفتم دیدن اون ولی خدا و خلاصه من دیدم جا بلند شد چون سکته کرده بود، یک طرفش هم لمس بود و من گفتم آقا بشینید، ما جوان بودیم. ایشون خیلی منتظر بود سعادت و خیلی احترام بکنه و خیلی آدم دوست داشتنی و فوق‌العاده مواهبی هم داشت. بعد من محل شاهدم اینجاست، گفتم آقا در حق من دعایی بفرمایید. ایشون اهل تبریز بود و یک لهجه نیمه ترکی هم داشت. با دستش اشاره کرد به حرم، گفتش که آقا خانم هست دیگه، به این تعبیر خانم هست. و باور بفرمید که بعد از گفتن او الان من قریب به 30 سال است، یعنی تشرفم به حرم رنگین تر شده. خلاصه هر وقت میرم یه جور دیگه مشرف میشم. این حرف اینقدر در من اثر گذاشت. همون خیلی ساده دیگه هیچی نگفت، فقط گفتم دعا کنید که آقا خانم هست، یعنی برید اونجا متوسل بشید. و خلاصه این خاطره را من از اون ولی خدا داشتم که گفتم که عرض شما عزیزان هم برسید. اینجا مرکز مقاومت است.